روسیه به ضد یک شهروند 26 ساله تاجیکستان بر اساس قسم 3 ماده 144 کودکس جنایتی روسیه با اتهام ممانعت به فعالیت کسبی ژورنالیستان با تهدید زورآوری پرونده جنایتی گشودند. گفته می شود جوان تاجیک در پی نشر یک مقاله در گوشه نکجی افتخامه درباره نادرست مند کردن ماشینش در کوچه از 21 تا 28 اکتبر با مؤلف آن خبر در سامانه محلی میوسلا سرگئی استریکوف وارد تماس و مکاتبه شده با طلب از صحیفه گرفتن آن مطلب او را تهدید کرده است. اکنون به این جوان تاجیک بر اساس قسم 3 ماده 144 همچون جزا تا 5 سال کارهای اصلاحی و یا تا 6 سال زندان تهدید میکند. خود این جوان برای شر ماجرا دسترس نیست، ولی ریاست تفتیشاتی ولایت توله روز 9 نوامبر سال 2022 خبر داد که تفتیشات معین کرده است که مرد دستگیر شده در دوام یک هفته دقیق‌ترش از 21 تا 28 اکتبر سال جاری چندین بار به ژورنالیست یک رسانه منطقوی زنگ زده با تهدید کشتن طلب کرده است که مقاله‌اش را پاک کند. ریاست تفتیشاتی در اطلاع شخصیت نفر دستگیر شده را آشکار نکرده است، ولی نشریه محلی با تکیه به منابع خود خبر داد که با اتهام تهدید به ژورنالیست این نشریه سرگئی استریکوف یک شهروند 26 ساله تاجیکستان دستگیر شد. بنا به گزارش نشریه به استریکوف بعد نشر مقاله ها در گوشه نکجی افتخامه تهدید کردند. آدمان لحنشان مانند به قفقازی طلب کردند که مقاله درباره ویران کردن قاعده های راه از سوی راننده ماشین مزد را از سامانه بردارد. به بالای این یکی از آنها وعده داده است که خبرنگار ما را پیدا میکنند و چاک میکنند. سرگئی به پلیس عریضه نوشت. خبر داده است این نشریه متن مکاتبه با تهدیدهای نسبت به مؤلف مقاله را نیز نشر کرده است.